سلام مادر. صبح بخیر. خوب هستی؟ سلامت باشی. سلامت باشی. مادر یه موکت آوردن کنه بود برای کف خونه لونه سگا. دست در نکنی، خیلی ممنون. آره بتونه گرم نگهشون داره. خواهش میکنم مادر. آره میتونه لونهشون گرم نگه داره. دست در نکنی تا دقیقی که خش بونز پای آره موقع یه خش هم بونز پای دست در نکنی. خوبه تا اصولی دایی نشید میل انت موچرده اینجا هوا سرده میتونم که دست صبتم شو باب رای دوی من بیارم این بارون بزنه خیلی سخت سی. آره مادر. همش جیر صبتم همین چند رو باید برام یه دو جنگ کنم بیارم اون رو هوا بهتری. اصلا ایمه نبو خیلی سخت سی. آره که مثلا برف بارون بود سی جیر صبتم شو ایمه آستی ایرو میگی سرما باب رای دو بیارم نه آره برف بارون بزنه سی سخت. آره واقعا باید هیزم مهمترین تو زمستونه. یعنی هر چی برو میره هر چی می باز دوباره سر جدی سوزش میشه مینه جدی ملی سوزه خیلی گرم کافی باشه امروز هوا خوبه. گلولا هم نیست که بخوای اذیت بشید. اینه خیلی سخت شاید نراشته بومون این سرما خیلی جیر صبح خیلی سخت شاید این نراشته بود سردی شوک شو زیادی مصرفی که سوزن نجیر بکی امروز فرصت خوبی که بری. ولی در برف کو گیره بهتر چی باید میبیو یعنی منه بود میقام سرمایی میگه خیلی سرده هایی کوهی
ما اصلا این تش خاموش مو یه سر جرنینه. اون پارسال خش جرده اومره. Hiç istedi gelmem değil. Hiç. Hiç. دیگه تخم گذاشت مادر؟ نه اینه گذاشتم. گذاشته. آره. چی بیده بود؟
içteki o. İşte bastı. Zıplar rastgele buraya bir yağ. Sen nazlı çıkıyor bazen kılıf diyor. Eyvah ona gelmiş. Sizi خرابی این در کجماتی یا خیسیز خیلی خیسیز اون خیلی از گلی رو دومش کنیم ایمه نامنش یا نه نامنش نتیم راستی خیلی ممنون. ممنونم. هوا عبی بنزی تبرای دویمه بیارم من نیوشتی کفشه لکنو چیشی از کار هیمه ایری هیمه نبود آره ممکنه برف و بارون هم ببار دیگه.
ظرف که دیگه روش برف بزنیم میشه ساله خوبه. میشه برف بارون بود میتونه دردی خیلی بس تا همین اندازه کافی بس تا یه هفته مونس رو برف بارون خیلی
آخه هوا سرد شده. اگه من آشته بده اذیت کنم. احتمال بارش هم وجود داره. هوا ابری شده. هم مقدارم کافیه تا 2-3 روز. Sanki tu serdişuni şu. اندازشی استخف اندازش ده جمع شد ده جمع شد ده جمع شد خیلی ممنون دست در نکنی خواهش میکنم استاذ دست برم